سلام دوستای عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. این ویدیو پارت دوم ویدیوی خیابون راهنماییه. اگر قسمت اولش رو ندیدید من لینکش رو تو قسمت دیسکریپشن میذارم، از اونجا میتونید برین و قسمت اولش رو ببینید. خب همونطور که بهتون گفته بودم خیابون راهنمایی تو قسمت مرکزی منطقه یک شهر مشهد قرار داره. این خیابون زیر مجموعه‌ای از منطقه احمدآباده. قیمت ملک تو این منطقه اگر بخواید بدونید از میانگین شهر مشهد بالاتره، اما جزو محله‌های گرون قیمت خیابون احمدآباد حساب نمیشه. این خیابون بورس لباس هم در مشهد حساب میشه و واسه همین هم هست که قیمت مغازه ها توی خیابون به نسبت بالاتره. اینجا هم که کافه خیلی خوشگلی میبینید. اگر بخوایم بدونید که چرا اسم این خیابون راهنماییه، به خاطر اینکه اداره راهنمایی رانندگی توی این خیابون قرار داره، واسه همین هم اسمش راهنمایی هست. مشخصه دیگه گیاهی چیه؟ گیاهی بیا ولول شهر نداره. سلام. خیابون راهنمایی هم نقاط قوت خیلی زیادی داره. یکی از نقاط قوتش اینه که همیشه کسب و کار اینجا فعاله. توی مرکزیت شهر مشهد قرار داره و دسترسی شما به تمام مناطق شهر، چه با وسیله نقلیه شخصی و چه با وسیله نقلیه عمومی خیلی راحته. اگر نتونستید با خودروی شخصی یا نخواستید با خودروی شخصی به اینجا بیان، شما میتونید از طریق خط مترو از ایستگاه طالقانی پیاده بشید به نزدیکترین ایستگاه، تقریبا فاصله‌ش هم 200 متره. خیلی راحت میتونید به این خیابون بیاید. از نقاط ضعف اینجا اگر بخوایم بگیم چون نزدیک بازاره، مشکل ترافیک اینجا همیشه هست. در ضمن این خیابون فقط مرکزی نیست، قسمتی از این خیابون هم مربوط به دفاتری که طراحی گرافیک می‌کنن و اینجور مشاغل هم اینجا خیلی فعاله. و مردم چه برای دیدن چه برای خرید کردن خیلی به اینجا سر می‌زنن.
what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. این مغازم که مختص زعفران ارزشمند ایرانی واقعا. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. مواظب خودتونم باشین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.